سلام دوستای عزیز، وقت شما بخیر. خدا کنه جور و صحت و سلامت باشین. ما ایوان اقبال هستم، باز آمدیم به یکی از گزارش‌های شهری. چون زیاد دوستا تقاضا کردن باید ما یک گزارش ثبت کنیم به خاطر همین تیل فروشایی که سر سرک تیل پرچون میفروشن. امروز یک گپ بزنیم که از کجا میارن، لیتر چند میارن، چی تفاوت است در بین ازیا و در بین تیلایی که در تانگ تیل فروخته میشه. خدای نخواسته ما نمیخوایم به کسی تاوان برسه یا نمیخوایم کار کسی را خراب کنیم، روزی رسان خداست. فقط ما هم گزارش شهری خود ثبت میکنیم. با ما باشین ببینین که با کیها گپ میزنیم و کیها با ما گپ میزنن. تانگ تیلا میریم امروز دوستای دیگه گپ میزنیم. زیاد مشکل راضیش ساختیم که بیای امروز ما گپ بزنیم. نفهم چرا. نام چی بود؟ نام عبدالرحیم. عبدالرحیم جان، این نام خدا جرأت هم داری بازم میدویدی چرا؟ مشکلی نیست. خب این تیل که شما میفروشین از کجا میخرید؟ این تیل دست بچری میریم دیگه، در اینجا میفروشیم، لیتر 62 روپا میخریم دیگه. مشتری میخره تیل خوبش، تیل با کیفیت، تیل خوبش از دیگه. اینجا نوشته از با ضمانت. با ضمانت نوشته کردیم میونه که مردم دیگه بفهمه به خاطر که بسیار تیلا که از خراب است دیگه. مشتری شکایت نکردن میخرن، هیچ مشکلی نیست. باز لیتر چند میفروشی؟ لیتر 68 روپا. 68 روپا. در یک لیتر 5 روپا فایده میکنه. 5 روپا فایده میکنه دیگه. کرای دکان میتونم، مصرف است دیگه. اینجا خود دکان چیزی نیست تا کجا؟ ولی به سرک دکانم است دیگه، شاگرد دارم دیگه. او گودام اسی پرچون. زیاد میرم مونده میرم، زیاد میرم لکه دیگه سودا میکنم. خب بخاطر یک 2000 لیتر میرم میفروشم، مشتری‌ها میخره، کس شکایت نکرده. تیل خوبش، تیل با کیفیت. خب یک کمی پیش بیا. گلن چند میای؟ گلن 340 روپا. از چی میفهمی که یک گلن است؟ 5 لیتر است دیگه. در کاواتری 5 لیتر میندازم دیگه. 5 چی رقم اندازش میکنی؟ کدام اندازه چیز؟ کی است؟ اینی کی است؟ یک کاواتر است. یک کاواتر با تویج لب پر میکنم دیگه، میندازم کتمی 5 دانه 5 لیتر میشه دیگه. یک گلنش 5 لیتر است. زیاد دریورا شکایت داره، میگه موتر کرکر میکنه، موتر بوی میده، بوی تیل میده. راست؟ این تیلا که 3-4 رقم است دیگه. من تیل خوبش میرم، تیل دیگه اونو بنوشتم که است و دوجه با ضمانت. مشتری من شکایت نکرده دیگه میخرن. یکی است تیل اقنی 80 است. اگه باز موترشان کدام عوارض پیدا کرد، چیز جانبی کدام عوارض نزدیک عوارض جالبی گفته بود، کدام عوارض پیدا کرد، کدام چیز دیگه، باز پیسه‌ش پس میتین. خب به خاطر با زمانه نوشته کردیم که هر مشکلی بود ما به خدمت، توان دیگه ما به خدمت. اگه خوبش بود اون مشتری میخره، که خراب بود موترش خراب شد ما توانش میتیم. روز چند لیتر تیل میفروشی؟ روز 150 لیتر 100 لیتر برابری است دیگه. بیا خیر بین بیادر، خداوند در کارت برکت برته. سلامت زنده باشید. دیگه نگریز کم بود. نه مشکل نیست. تشکر، سلامت بخیر باشید. یک استاد دیدیم که نو تیل انداخت، امروز گپ میزنیم که تیل که انداخت چی رقم بود، کدام تیل است. سلام بیادر. سلام، خوب هستی بیادر؟ رقم چی گپ است؟ خیرتم. بخیر باشی، سلامت. نام چیست؟ جاوید هستم، از ولایت مزار میشم. خب جاوید جان، چقدر وقت میشه تاکسیونی میکنی؟ تقریبا 1 سال میشه تاکسیونی میکنم در شهر کابل. خب 1 سال میشه تاکسیونی میکنی. این تیل سر روی سرک که شما انداخته این کیفیت داره یا نداره؟ کیفیت دیگه کی داره لالا. تانگ تیلش دیگه است دیگه، از اینا خام از تیلش کرکر میکنه دیگه. سواری هم نیست، کار غریبی نیست دیگه. چطور کنیم دیگه لالا، تحمل میکنه دمی روزش هم دیگه. خب این که مثال تیل قیمت شده به تانگ تیل هم این باز تقریبا 10-15 روپیه ارزان است در لیتری نه؟ خب اینا خراب است دیگه، اینا خام است تیلشون دیگه، کرکر میکنه، ماشین خراب میکنه دیگه. بسیار خرابی‌ها داره دیگه این تیل. خب که میفهمین بازم چرا از این تیل استفاده میکنید؟ چی کنیم دیگه؟ او تیل قیمت نسبت به این 15 روپیه 10 روپیه دیگه ارزان است دیگه. روز چند کار میکنید؟ موقع کار هم نیست دیگه لالا جان. روز 500 600 700 پیسه تیل میشه دیگه. این نمیمونه 100 روپیه 50 روپیه میمونه. چاش تو رو میری نان میخوری دیگه. چاش نان خوردی؟ بله نان خوردیم. چاش بولونی خوردیم رفتن. نوش جان. خب یعنی اگر تا ضرورت نباشه از این تیلا نباید برتن نه؟
آخه ضرورت نداشته باشیم چرا از این پرتیم یک وقت تیل ارزان بود 42 روپیه 50 روپیه بود از اون میرفتیم خوشخوی منداختیم وقتی قیمت هست میریم از زمینا مندازیم گزاره میکنیم چطور کنیم دیگه لالا او تیلا قیمت است دیگه پیش از اینکه تکسیوانی کنی در شهر کابل چی وظیفه داشتی خودت؟ وظیفه دولتی داشتم خانه ماشا صاحب دوستم خب وظیفه اوجا بود؟ بله وظیفه اونجا بود در بخش موترانیش بودم دریورش بودین؟ بله دلیورش بودم اونجا در شیر همون موتراش شیشه ها که سر ما بیچاره ترک میزد تو بودی؟ نه لالا جانو گپا نیست از ما یک لنجر ارده بود زیر پای ما بله بیا بخیر باشی بیادر در کارت برکت سلامت قربانت لالا جان تشکر زنده باشی خب دوست عزیز بریم بازم یک ابروی تیل فروشای گپ بزنیم که از کجا میارن و چند برای از یا میمونن. ما نمیخوایم خدای نخواسته در کار کسی مداخله کنیم یا به کسی ضرر برسانیم. فقط وظیفه ماست که از گزارش شهری است و در شهر بازار ما چیزی که عام میشه و عمومی میشه میخوایم درباره از اون معلومات به شما بدیم، به دریورا بدیم و همه باید دولت باید خبر شود. اگر لابراتوار شوی تیلا بعد از اون فروخته شود خیلی خوب میشه. بریم گپ میزنیم بعدا. سلام بیادر. سلام علیکم. خوبه؟ هستی؟ جان جور بخیر. یکم بلندتر خوب هستی جان جور بخیر. خیر باشی. نام چیز؟ فیصل. فیصل جان چه وقت میشه تیل میفروشی؟ یک ماه میشه. یک ماه میشه. پیش ازی چی میکردی؟ پیش از یه چیز بیکار. نداشتی؟ نه. کار نمیکردی؟ نه. عمر چند سال است؟ 16. 16 مکتب میری؟ مکتب میرم. عالیه میری؟ وقتی که مکتب میری باز دیگه کی میباشه؟ اینجا دیگه کس نمیباشه تا 12 بجه باز خودم میایم. و بعد از 12 بجه خودت کار شروع میکنی؟ امروز مکتب نرفته بودی؟ امروز نه نرفته بودم. اینه گریخته بودی از مکتب. خب فیصل جان از این بگو که این تیل از کجا میاری؟ از سرک نو میاریم از دیسپچری. از سرک نو دیسپچری. این کدام تیل است؟ تیل سرخ است یا تیل دیگه؟ اون تیل سفید است، سرخ نیست. سفید است و بگو که تیل سرخ هم میفروختن میگفتن که والا تیل سرخ موتر گل میکنه. این خو گل نمیکنه. نه گل نمیکنه. اون تیل سرخ مبلیل کرد داشت. آورده بودم باز شکایت کردن دیگه باز نآوردم از تیل. این لیتر چند میخره؟ لیتر به خودم 60 روپیه میفته. 60 روپیه. باز چند میفروشه؟ 66 روپیه. 66 روپیه. روز چند لیتر میفروشه؟ روز کار علاقه نیست. روز 30 لیتر میشه. 30 لیتر. 30 لیتر. چیزی میشه در خانه چند نفر هستی؟ در خانه 7 نفر. 7 نفر. باز تنها کارگر خودت هست یا دیگه کسی؟ نه بیادرای ما هستن. او هم تیل میفروشه. او هم تیل میفروشه. خب بازی تیل اصل از کجا میایه این تیلا؟ این تیل اصلش ما چون نه تانگ تیل میاره از ایران میاد از کجا میاد از اون طرفا میاد. و این لابراتوار چیزی نمیشه از اونجا میخرین راستن؟ نه لابراتوار شدگی هست. باز در بیلر میاری در چی میاری؟ در بوشکه میاریم. تو یک رقم قار هستی؟ نه قار چی کنم؟ آروسی کردی؟ نه. چند لیتر تیل بفروشی آروسی میکنی؟ چرا؟ ها؟ چند لیتر تیل بفروشی چند روپا پیدا کنی آروسی میکنی؟ دیگه آروسی رو چی کنم؟ به درد نمیخوره؟ نه. خب خیر بینی فیصل جان. تشکر بیارم. سلامت. بریم دوست عزیز. باز سلام علیکم. خوب هستی؟ شکر. بیا تو بیسو بیا بشینیم پس دم کراچی تون بشینیم. خوب شیشته بودیم ما اومدم دیدم تو نه. بشی بچه بشی پس تو بشی در کراچی. چطور هستی؟ خوب هستم. بخیر هستی؟ شکر. نامت؟ حمزه جان نامت؟ علی سینا. حمزه جان علی سینا چیه که دیگه میشی؟ بچه کاکای میشه. بچه کاکای میشه؟ خب چه وقت میشه تیل میفروشی علی سینا؟ یک 6 ماه میشه. 6 ماه. در تیل خوب وارد شدی؟ نه کار نیست کار. روز چند پیدا میکنی؟ یک میشه 200. تنها فایدهش 200 است یا نه کل تیل که میفروشی؟ فایدهش. باز به تو چند میده؟ هیچ. ما آمدم تا. چکری آمده؟ خب پیشتر سر چی دعوا داشت؟ بوتر چی؟ سویسنسه من چون کتشی سنش چی کرد؟ خنده کتی آمد من چون دو زده نشده. چی گفتی؟ هیچ گفتم این خنده کرد. خنده کرد طرف؟ چرا؟ مچه. خود حمزه جان آروسی کردی؟ نه.
نکردیم چرا؟ خورده است کی میگه بوده تا اتصال گامزا جان خود داروسی کردی؟ نه هنوز خورده هستیم هنوز سند قانونی را پورا نکردیم خیر میبینی این تو آدم جواب میده خب اگه پیسه دار شوی چی میکنی؟ اگه پیسه دار شم چی کنی پیسه را به آخر هم میری زینم از اون خاک پیسه را چی کنی؟ خیر میبینی اگه خودت پیسه دار شوی چی میکنی؟ چی کنی خیر؟ والا چی میکنی؟ خب این تیل از کجا میاره؟ این تیل ما چون با ما یک نفر هست در موترسیکل میاره باز کی از دیجا کمرای دیگه کی است؟ پدرم هست و پدرت این تیلای سرخ هم داره تیلای سفید هم داره نه؟ سرخش چند است؟ سرخش 350 روپه با سفیدش؟ سفیدش 330 روپه باز میگه تو کمی تیلای سرخ کی است موتر گل میکنه نه او رک پارت در موتر خود موتر گپ میزنه دوست خوبش هست چی میگی؟ چم ما چم دیگه بام خب کدام موتر بازی تیل دیگه را که پارتی موتر چی میگه؟ یا هم خوبش هست که قدر مشتری داریم یکیش یک روز یکیش دیگر روز دیگه کلش یک روی به یک کار خوب میشه خب بیا خیر ببینین خانه تان آباد در کارتان برکت مکتب می؟ تو میری؟ خب چند روپه داری در جیبت؟ چند روپه در جیبت هست؟ 8 چرا؟ نیست خب خیر خب دوست عزیز درباره تیلا گپ زدیم درباره اشتکار رو یک کمی از رو اذیت کردیم بخیر باشید بچیم سلامت زنده باشین بریم دوست عزیز باز گپ بزنیم خب دوست عزیز آمدیم پیش یکی از مستریای شهر کابل شما گپای تیل فروش ها رو هم دیدین و از خودتون تیل هم دیدین آمدیم گفتیم باشه اگر همراه خود مستری گپ بزنیم درباره از تیل ها چی میگه نظر از یا چی است که باید موتورا کدام تیل استفاده کنه این تیل بی کیفیت است این قضیه مثل یک دکتر ور پیش از یا میایه یا نمیایه سلام علیکم استاد سلام جان جور بخیر آرام آرامیست بخیر باشین ببخشید مزاحم کارتان میشه گپ کنید چی گپ باز آرام بخیر باشی نام شما چیه عبدالله عبدالله استاد عبدالله میخوایم فقط یک چیز بپرسم می تیلای بی کیفیتی که سر سرک فروخته میشه میگن بی کیفیت است آیا او خوب تیل است یا نیست نه خراب تیل است اگه تیل خوب بود در تانگا فروخته میشه او بی کیفیت است تیل است که بسیار مشکل داره موتورها خراب میکنه فارسنگای مرد موتورها خراب میکنه دود میکنه موتور دود میکنه بعد پیش شما تو قضیه میاد که از تیل استفاده کرده باشه موتورش خراب باشه بسیار قضیه میام این اول این موتور است که مشکل دارم از این قضیه نمی موتور خودش اونموست بله به خاطر یک 20 روپیه زد بسته موتور خراب بسیار مشکل فارسنگ خراب میشه چه تاون به موتور میرسونه با موتور تاون میرسه شما خوش نمیاد اما کار جور بشه خب خیر تو کار میکنیم کدام پرزای ازی باز با مشکل پیدا میشه یا نه یا این تیل او خرابی پیش نمیاره فارسنگ این فارسنگ است فارسنگ ها برش تاون میرسه و جولی داره اگر تیل خراب بشه خرابی میکنه موتور با دود میکنه فرق نمیکنه که مدل بالا باشه و زیاد تاون میکنه مدل پایین یا نه والا کلش مشکل میکنه چی مدل بالا بسیار تاون میکنه زودتر پس مدل پایین کردن خب با شما چند میگیری یک موتور جولی والا تا به خود موتروان داره که حالا دولت امارات هم از که مشکلات زیاد داره مردم پیسام نیست برای زمان میگن پیسه دیگه جیبای مردم دیده خیر تو کار میکنیم بیادر رو میگه استاد است همین صاحب خود موتر خوب است امروز هم یک گپ میزنیم سلام بیادر سلام برادر خوب هستین خیریه بخیر باشین تشکر نام شما نام ضیاء الرحمن ضیاء الرحمن صاحب شما بگین که امی تیل بی کیفیت که انداختین موترتون به حال رسیده به کسایی که نمیفهمن از این تیلا میندازن به او چی گفتنی دارید والا ایتو است که در مجموع تیلا کلیگش به کیفیت شده هم در روی سرک خو بیخی به کیفیت است و دیمتان کام تیلا به کیفیت می باشه خب چی بگویم ما باید از با مسئولین بگویم که مسئولین متوجه باشن و کنترل کیفیت باشه
که تا امی تیلی که به افغانستان میایه و خصوصا به کابل میایه همون کنترل شوه، کیفیتش دیده شوه، بعد از اون باز به تانگا و به ایجا توزیع شوه و باز اونا به مردم توزیع کنن. اینی مشکلات است که ما این موتر آوردیم، فقط همون گپ است که تیل به کیفیت مشکلاتش است که فارسنگ خراب میشه. چند توانی شدین سوپتور؟ دیگه تا فعلا که 1500 پا آمده، ببینیم دیگه چقدر میشه. 1500 اگه اونم 1500 در میدان تیل بنداختی خوب بود نه؟ بسیار خوب بود. خب بخیر باشین، تشکر. یا خاطرتون از اون خوب مستری خود عبدالله استاد خسر همین چیزا انتقاد کرد، شما خب میرین اونو که مستری های یک سوال در ذهن من، اونو مستری هایی که یگان پرزه را که جور میگیرن یا خراب میتن یا یک پرزه میسازن، اونو تو کدوم چی سر خوردی؟ والا او رقم هم سر خوردیم. خب عبدالله استاد از سابق دوست است، رفیق است دیگه. بعض پرزای خراب است، پرزای چینایی است، بدل است دیگه، اینا هم بیچاره ملامت نیستن. پرزه اصلا خراب پرزه میآید، باید یا بفروش دیگه مکلف هستن اون را استفاده کنن. قربانتون، بخیر باشید. تشکر استاد عبدالله. از این بگوین که پیامتون به اون بیادرایی که مثال از اینمون تیلا استفاده میکنن چی از به نظر؟ مثل تو خال دکتر موتر هستی، صحیح سوال، مثلا یک نفر که یک غذای خراب میخوره مریض میشه، این موتر هم اون رقم است، تیل به کیفیت که داش مندازن میان پیش خودت، تو برای از او چی گفتنی داری؟ او گفتنی نه تانگای تیل بنازن، تیل کیفیت دار بنازن، تیل به کیفیت ننازن. را سرک از مشکل داره تیل خراب نمیشه دیگه. اگر میخواد راحت باشه تیل خوب تر بنازن، تکلیف پیش نکنه برشون. تشکر، به کارت برکت. خب دوستای عزیز، این بود گزارش هفته ما که تقدیم شما شد. تا هفته آینده همه شما را با خداوند یکتا میسپارم. هر جای باشین خوش آرام باشین.